شب 13 به 14 مارس در اکثر منطقه‌های تاجیکستان از جمله در منطقه حصار و ولایت‌های سغد و ختلان برف شدید بارید. هواشناسان تاجیک احتمال سرشدن هوا و باریدن برف را در این روزها پیش بینی کرده بودند. این آفت طبیعی نابهنگام کاری کارمندان مؤسسه‌های دولتی نگهداری راه‌ها و خواجگیداری و کمونالی شهر ترسونزاده را نیز زیادتر نمود. بارشات برف طبق معلومات کارمندان استانسیه هواسنجی در شهر ترسونزاده تا صبح دوام کرده است. بلندی برف در 15 سانتی متر را تشکیل داده، حرارت هوا تا به 1 درجه پایان آمده است. بعضی از کارشناسان با آن اندیشند که برف باریده به خواجگی کشاورزی از جمله بعضی درختان ضرر رسانیده است. همه کمبودی‌های جایگزین تا بعد از نصف روزی از طرف مسئولین برطرف گردانده شد. خیلی شما دیده ایستادید برفی که آواز باریده شده است. ما از ساعت 2 شب سر کرده تا ساعت‌های 7 سحر راه‌ها رو از برف تازه کرده با مواد دیگری پوشیدیم که تا حال یگان حادثه ناخوش واقع گرفته نشده. ناحیه شهرنو از جمله ناحیه‌های اگرصنعتی مملکت به حساب رفته در حدود آن کارخانه‌های خرد و کلان استحصالی فعالیت می‌نمایند. نوبسته از آن که معما و مشکلات راه‌ها و دیگر سمت‌های فعالیت خواجگی خلق برطرف می‌گردند، از طرف مسئولین مردم را آگاه نمودند که احتیاطکار باشند تا روزهای سرد و سیل‌بارش را بی‌ضرر پس سر نمایند. ما آگاهی داشتیم که برفی می‌آمدگی من این 13 14 انا برف شدید میشدگی برقی نامه بود، هممون آگاه بودیم. انا روز شنبه 13 مارس همه تکنیک‌های راهداری که برف تازه میکنن البیگه آماده بودن. از ساعت 12 شب تکنیک‌های راه تازه کنی را به راه برآوردیم. یگان حادثه ناخوشی روح نداده است. تکنیک‌های آماده داریم. انا موادهای ضد لرزش، نمک همش هست. همینا استفاده برده انا برطرف نمودیم سردی همین برفیه. هوای تغییر یابنده سیل‌بارش به حرکت نقلیات در راه‌های اتومبیلگرد مانع ایجاد نموده، از مسئولین شعبه حفظ محیط زیست و نگهداری راه‌های شهر حصار نیز مسئولیت بیشتر را طلب نمود. اما نزد بعضی کارخانه‌ها و تشکیلات درختان و گل‌ها از برف تازه کرده نشده است. حالانکه این درختان برای آبادانی و زیبایی نزد کارخانه‌ها شینانده شده است و شاید از برف زیاد تلف یابند. مسئولین را باشد پروای تازه کردن آن را ندارند. پیشروی‌های تکنیکی و دقیق و عمیق معین نمودن وضع باد و هوا از جانب مرکز آب و هواشناسی کشور امکان می‌دهد که وزارت و اداره‌های مسئول و زیرساختارهای آن در ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌های مملکت برای رفع عاقبت‌های بارشات زیاد همیشه باید آماده باشند.